مواد لازم: شیر پرچرب 1 پیمانه، پودر کاکائو بدون شکر 1/2 قاشق غذاخوری، شکر قهوه‌ای و یا سفید 1/4 قاشق چایخوری، مقدار کمی نمک، وانیل 1/8 قاشق چایخوری، شکلات تخته‌ای تلخ و یا شیری 45 گرم. به یک قابلمه کوچیک 1 پیمانه شیر پرچرب اضافه کنید. پودر کاکائویی که شیرین نباشه رو اضافه کنید. وانیل رو اضافه کنید. شکر رو اضافه کنید. اگر شکر قهوه‌ای نداشتید میتونید از شکر سفید استفاده بکنید و اگر دوست داشتین شیرینیش خیلی زیادتر باشه میتونید بیشتر شکر اضافه کنید. مقدار کمی نمک اضافه کنید. همیشه دوستان وقتی که با پودر کاکائو و کاکائو کار میکنید توی رسیپیتون مقدار کمی نمک اضافه کنید، خیلی رسیپیتون بهتر میشه. شکلات تخته‌ای رو اضافه میکنید. من از شکلات تلخ، شکلات دارک چاکلت استفاده کردم. شما میتونید از شکلات شیری هم استفاده بکنید. حرارت رو روشن میکنیم. شروع میکنیم مواد رو هم زدن تا کاملا شکلات ها آب بشه و مواد مخلوط بشه. دوستان مقدار مواد لازم در قسمت توضیحات ویدیو هم نوشته شده. همونطور که میبینید شکلات کاملا آب شده، مواد کاملا مخلوط شده و هات چاکلتمون کاملا داغه. در این مرحله میتونید هات چاکلتتون رو سرو بکنید. دوستان اگر دوست دارید که هات چاکلتتون فوق‌العاده خوشمزه‌تر و خوش‌طعم‌تر بشه، روی هات چاکلتتون رو میتونید مارشملو بزنید. تیکه های مارشملو رو روش بندازید، فوق‌العاده خوشمزه میشه.